بالاخره امروز میخوام ویدیوی تور خونه گردی رو بگیرم براتون که با سبک خونه های ترکیه بیشتر آشنا بشید. البته ما خونمون رو بازسازی کردیم، ایرانیزه کردیمش در واقع یه جورایی، ولی حالا بد نیست که ببینید. پس تا آخر ویدیو با من باش. بیرون خونه رو بهتون نشون بدم، بعدم میریم توی خونه رو با هم میبینیم. که دیوارا رو میبینید، خونه ها میبینید به این شکل، یعنی دیوار نداره، از این نرداست و از نظر قانونی شما اجازه تغییرش رو نداری. یعنی توی شهرداری همه خونه ها باید از نظر شهرسازی این شکلی باشن. خب حالا بریم ببینیم چطوریه. یه بالکن خیلی مهمه. این بالکن جلویی ماست که حالا ما میز صندلی گذاشتیم، ما زیاد استفاده نمی‌کنیم، ولی خب توی ترکیه میدونید که بالکن خیلی مهمه، یعنی یه جوری از سالن مهمتره، چون کل تایم زندگیشون رو وقتی هوا خوبه توی بالکن میگذرونن. خب حالا همینجوری که میبینید ما باغچه داریم که البته مال 4 طبقه است، ولی خب اینجا کسی استفاده نمیکنه در واقع، چون ما طبقه اولیم. اینا رو ببینید تو رو خدا، طبقه اولیم. باغچه هم یه جورایی برای ما میشه دیگه، یعنی حالا ما ازش مراقبت میکنیم که درخت لیمو داریم، خیلی زیاد لیمو میده. بعد اینجا دوباره یه لیموی دیگه داریم که انقدر بزرگ شده که زدیم دیگه اینجا. اون تا هم درخت نارنجه که توی ترکیه کلا این درخت و میوه‌هاش رو زیاد قبول ندارن، یعنی استفاده نمی‌کنن. اینم که ازگیله، اینم که درخت نخله. خب در واقع این قسمت بیرون خونه ماست که حالا باغچه و حیاته. بعد اینم که پنجره هامونه. البته ما این دیوار رو بازسازی کردیم، عایق کردیم. حالا اگه براتون جالب باشه یه ویدیو هم در مورد بازسازی و هزینه هاش و مراحل کارش و اینا میذارم. بریم که بقیه خونه رو بهتون نشون بدم. خب این قسمت هم که میبینید، این هم قسمت پشت خونه ماست که ما یه بالکن دیگه داریم. ما اینو کامل بستیم، یا اونو از داخل میرم بهتون نشون میدم که چطوریه. این ورم که میبینید انباری بقیه خونه هاست. معمولا توی ترکیه خونه ها انباری ندارن. این خونه هم ساخت قدیمیه که به این شکل انباری داره، که ما انباریمون رو توی خونه، یعنی توی بالکن انداختیم و کردیم جزء خونه. حالا میریم از تو با جزئیات بهتون نشون میدم که چطوری. بریم با هم تو رو ببینیم. اینا هم که مهمونای همیشگی ماست. خب این خونه ما، اینو من از ایران آوردم. این تاریخ عروسیمونه 3 فروردین 97. خب یه راپله ها رو بهتون نشون میدم. توی ترکیه راپله ها به این شکل گرده. خونه های جدیدم اینطوری، اینجوری نیست که فقط این چون مثلا راپلاش قدیمیه این شکلی باشه. حالا با هم بریم تورم ببینیم. حتما اینو زیاد شنیدی که خونه های ترکیه با ایران فرق داره. چرا؟ چون اصلا ساختشون و سلیقه‌شون با ما فرق داره. مثلا اینجا ترجیحشون آشپزخونه بسته است، کاپالی بهش میگن، ولی ما آشپزخونه اوپن دوست داریم. حالا بریم بهتون نشون بدم که خونمون چه شکلیه. البته ما بازسازی کردیم، دوبارم بازسازی کردیم که تو این ویدیو وارد جزئیاتش نمیشم. یه ویدیو دیگه میسازم و کلا در مورد بازسازی براتون توضیح میدم. خب اینجا که سالونه، اینجا هم که آشپزخونه است. در واقع اینجایی که ما اوپن کردیم، اینجا کلا دیوار بوده و اینجایی که ما دیوار کشیدیم در بوده و اینجا کلا بسته بوده. این آشپزخونه است. آشپزخونه و اینجا راه داره به بالکن که از بیرون بهتون نشون دادم. حالا اینجا درش قفله. حالا از اینجا از سالن میریم که واسه اتاقا. خب اینجا که یه اتاق باز میشه. اینجا مثلا خونه که 2 تا اتاق داره یه سالن، میگن مثلا 2 artı 1، 2 به اضافه 1، که دقیقا اون پنجره میشه رو به بالکن. اینجا دستشوییه که توی ترکیه حموما به صورت کابینه، مثل ایران نیستش. ما همه اینا رو بازسازی کردیم. بعد اینم که میشه یه اتاق دیگه که ما از این اتاق
میتونیم راحت وارد بالکن بشیم. اینم دقیقاً انباریمونه که ما انداختیمش روی بالکنمون که دیگه حالا محوطه جداگونه‌ای بشه که ما اینا همه رو بستیم. موقع بازسازی ما میخواستیم اینو بندازیم به خونه اضافه کنیم، ولی این بای دیفالت یه مقداری بهش اضافه شده، واسه همین دیگه شهرداری به ما اجازه نداد که این کارو کنیم. اینم یه دیگه باغچه‌مونه و از این درم ما میتونیم بریم بیرون. ماها وقتی اینجا خونه میخریم، حالا چه نوساز باشه چه مثلا قدیمی باشه، مجبوریم یه سری تغییرات بدیم چون سلیقه و روحیاتمون متفاوته. مثلا توی خونه های ترکیه نور پردازی کم، یعنی نور زیاد استفاده نمیکنن. یعنی شما بخواین نخواین مجبورین که نور بیشتر اضافه کنین. یعنی نظر من واسه ما اینجوری بود. یا مثلا خیلی دیوارا رو رنگای تیره انتخاب میکنن، مثلا توسی، مثلا شتوری، فیلی که طبق سلیقه ما نیست، مثلا مجبوریم که در نهایت رنگ کنیم. یا اینکه مثلا از گرمایشی یا سرمایشی زیاد استفاده نمیکنن، مثلا توی وقتی زمستونه زیاد شوفاژ و اینا روشن نمیکنن، در صورتی که مثلا برای ما خیلی مهم بود که مثلا ما با اینکه اینجا بالکن بودم اومدیم مثلا توش به اینا چیز ژئوترمال میگن اضافه کردیم که مثلا این اگه بخوایم اینجا هم بمونیم اینجا هم گرم باشه. کلا یه سری چیزای کوچیکه که به مرور زمان وقتی که اینجا زندگی میکنی هی به چشت میاد و مجبوری تغییرش بدی. اینم از ویدیوی تور خونه ما. ویدیو رو زیاد طولانی نمی کنم. اگه در مورد خونه یا بازسازی یا هر چیزی سوالی دارید حتما توی کامنت بذارید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار، شاد باشید.